شعر استاد بازار صابر. در جوانی بوده‌ام زیر برف رو سفیدی، روزی پیر مانده‌ام زیر برف موسفیدی. بسته روی چشمهایم روی خنک، انتظار سکته دل سکته مغزم منینک. چهره پیر مرا وقت کند آینه تصویر، می شود از چهره من چهره آینه هم پیر. جلد اندامم که عمر دستمال زندگی بوده، دستمالش گشته چون جلد کتاب می کهنه فرسوده. همزمانانم تو گویی مرده از میلاد هم پیش، قلعه زال زرم در تپه تنهایی خویش. یک نفر من مانده ام، نه همزمانه نه همزبانه، نه ادا فهم دیگر نه در میانه ترجمانه. یک نفر من مانده ام در بین کوهستان انبار، می زنم فریاد و می گویم که کوهستان ها کو. می رسد بر گوش وزنینم جواب از کوه با اندوه، وان پس می گوید که کوهستان ها کو. یک نفر من مانده ام در بین گورستان تاجیک، یک فقط من مانده ام از نجل کوهستان تاجیک. گر قطار مرغ ماهیان مرا هم می شناسید، در کتاب سرخ جانداران نایابم نویسید.